سلام علیکم دوستان، در این ویدیو برایتان نشان میدهم که چگونه یک حساب در اسکایپ بسازیم یا یک اکانت جدید در اسکایپ بسازیم. برای دانستن این پس لطفاً تا آخر ویدیو ما را همراهی نمایید و برای حمایت از ما کانال ما را سابسکرایب نمایید. دوستان، اگر اپلیکیشن اسکایپ را در موبایلتان ندارین، پلی استور موبایلتان را باز بکنین. زمانی که باز کردین اسکایپ نوشته بکنین، بعد از این اپلیکیشن میایه، این را در موبایل خود اینستال بکنین یا نصب بکنین. زمانی که اینستال کردین، بعد از قسمت بین بالای آن کلیک بکنین تا باز شود. زمانی که باز شد، بعد از در قسمت پایین بالای گزینه لیتس گو کلیک بکنین و در اینجا بالای گزینه ساین این و کرییت کلیک بکنین. در این قسمت بالای کرییت وان کلیک بکنین، این گزینه در اینجا دیده می شود. دوستان، شما می توانید هم از طریق شماره موبایلتان و هم از ایمیل آدرستان حساب بسازین. اگر از ایمیل آدرس خوش دارین، ایمیل آدرستان را از طریق ایمیل آدرس بسازین و اگر از طریق شماره موبایل خوش دارین، شماره موبایلتان را در قسمت برسانین. در اینجا اگر از طریق شماره موبایل میخواین، شماره موبایلتان را نوشته بکنین. من از طریق ایمیل آدرس میخوام که حساب جور کنم. در اینجا گزینه بالای use your email instead کلیک میکنم و در اینجا ایمیل آدرس خود را در اینجا تایپ میکنم و بعد از او در قسمت پایین بالای دکمه next کلیک میکنیم. زمانی که بالای دکمه next کلیک کردیم، در این قسمت باید یک پسورد به اسکایپ خود بدهیم. دوستان متوجه باشین که زمانی که پسورد میدهین، در پسوردتان کوشش بکنین که هم عدد شامل باشه، هم حروف کلان انگلیسی شامل باشه و هم حروف خرد و هم بعضی سمبول های مانند ادریت و سمبول دلار و بعضی سمبول های دیگه شامل باشه و بعد از او بالای دکمه نیکس در این قسمت کلیک بکنین. در اینجا نامتان را بده، نامتان که هرچی که است در این قسمت نوشته بکنین و در قسمت پایین تخلصتان را نوشته بکنین هرچی که است و بعد از او بالای دکمه نیکس در این قسمت پایین کلیک بکنین. دوستان، با ایمیلی که شما در اینجا وارد کردین یک کد ارسال شد. شما ایمیل آدرس خود را باز بکنین، کد را در قسمت وارد بکنین. ایمیل آدرس خود را باز میکنم. در این قسمت میبینید که کد آمده دوستان که در اینجا 2159 کد را در این قسمت وارد میکنیم و بعد از او بالای دکمه نیکس در این قسمت کلیک میکنیم. بالای دکمه نیکس در قسمت کلیک میکنیم. دوستان، از این قسمت ها یکی از آنها را انتخاب بکنین. به طور مثال در این قسمت از ما پسند کرده که از جای ماوس را بگیرین، یعنی موش را بگیرین، در کجایی که از شما هر چیزی که سوال کرد بالای آن کلیک بکنین. نمیفهم که موش کدامی است. بالای از کلیک میکنم. بله، از هر که سوال مختلف میکنه، پرسان میکنه، نظر به اینکه هر چی که سوال میکنه یکی از این آنها را انتخاب بکنین که چک میکنه که میبینه که آیا شما ربات هستین یا انسان. با خاطر از شما یک سوال پرسان میکنه. در این قسمت اگر حالت شب را خوش دارین، حالت شب را انتخاب بکنین و اگر حالت روز را خوش دارین در اسکایپتان باشه، حالت روز را انتخاب بکنین. ما به همین شکل حالت روز را میخوام انتخاب باشه و بعد از او بالای دکمه کانتینیو کلیک میکنیم. زمانی که بالای دکمه کانتینیو کلیک کردیم، در این قسمت بالای این دکمه کلیک میکنیم، کانتینیو باز، بالای الاو کلیک میکنیم، بالای کانتینیو باز کلیک میکنیم، بالای الاو کلیک میکنیم. دوستان، بله، حساب توییتر ما ساخته شد، حساب اسکایپ ما ساخته شد. دوستان،
در قسمت بالا اگر ما بالای عکس پروفایلمون کلیک بکنیم، پروفایل آیکانمون، در قسمت ما میتوانیم به عکس پروفایلمون رو ببینیم و دیگه خصوصیات خود را در قسمت ببینیم. و اگر خواستین که در پروفایلتون کدام عکسی بگذارین، بالای عکس پروفایلتون کلیک بکنین. بالای عکس پروفایلتون در قسمت کلیک بکنین دوستان، باز میتوانین که عکس بگذارین. و دیگه تنظیماتش در قسمت است و از در ویدیوهای بعدی با تنظیمات دیگه این اسکایپ رو برایتون واضح میسازم. در قسمت پایین چت است و در قسمت پایین کال است و در قسمت پایین کانتکت است و در قسمت در اینجا نوتیفیکیشن است و در قسمت میتونیم ببینیم. دوستان این بود طریقه ساختن حساب در اسکایپ. اگر این ویدیو خوشتان آمده باشد لطفاً کانال ما را سابسکرایب نمایید تا ویدیوهای بعدی. الله حافظتان.